مولای عالم حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمود صدقه السر تطفئ غضب الرب. شما که پنهانی صدقه بدهید این چه کار میکند؟ فایدهش چیه؟ این گناهان شما را بخشیده میشود. شما گناه کردید، مورد انتقام پروردگار عالم قرار بگیری، قراره مورد انتقام، مورد غضب قرار بگیری. شما پنهانی در راه خدا $10 $20 $50 $100 طبق توانت، پنهانی، نه به خاطر جلو مردم که نام کسب کنی، نه، پنهانی خرج کردی. این سبب می شود که خداوند متعال دیگر تو را عقاب و عذاب نکند. در دنیا مثلا مریضی، گرفتاری پیش نیاید، اولادت عمرش کوتاه نشود، پسرت زندان نرود و این که خودت مثلا دوچار یک بلایی نشوی. این صدقه سر، پنهانی در راه خدا پول خرج کردن، این فایده را دارد. و بر الوالدین و صلة الرحم یزیدان فی الاجل. و نیکی کردن به پدر و مادر، نیکی کردن، خب نرم صحبت کردن، غذای خوب درست کردن، به اونا تقدیم کردن، از بازار غذای خوب آوردن، خدمت پدر و مادر تقدیم کردن، نان گرم صبحانه دادن، خب اینها لباس خوب برای اونها خریدن، کفش جدید برای اونها خریدن و بعد با نرمی صحبت کردن. خلاصه هر کسی طبق توانش. شما اگر توانش را نداری، همون مقدار که توان داری نیکی بکن، پول خرج بکن، خداوند متعال قبول میکند. خداوند متعال اینطوری نیست که بله خدا نداند که مثلا شما دست شما تنگ، پول شما کمه مثلا. خب خدا میداند، شما به قدر توانت پدر و مادر پول خرج بکن. این نیکی کردن به پدر و مادر. و صله رحم، احسان کردن به قوم خویش، احسان کردن، نیکی کردن به اقوام، با پسر عمو، دختر عمو، مثلا دختر خاله، عمه، اونا با قوم خیشت نیکی کردن. اینا چی میشه؟ نیکی کردن به پدر و مادر و احسان کردن به قوم خیش، اینا سبب میشد که آدم عمر طولانی، عمر با برکت داشته باشه. خب راوی میگوید که ما نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بودیم. حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که من دیشب عجایبی دیدم، غرایبی دیدم و امری دیدم بسیار شگفت آور. مردم صحابه عرض کردند که یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، آن امر شگفت آور و غریب و عجیبی که شما دیدید چی بود؟ و ما بگویید فداک انفسنا و اهلونا و اولادنا، جان ما، مال ما، اولاد ما، خانواده ما به فدای شما. بفرمایید. حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند رأیت رجلا من امتی قد اتاه ملك الموت لیقبض روحه فجاء بره والديه فمنعه منه. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که من دیشب دیدم که فرشته مرگ حضرت ملک الموت علیه السلام آمد که روح یک مؤمن را قبض بکند. در این هنگام بود که نیکی پدر و مادر، این شخص نیکی کرده بود به پدر و مادرش، این نیکی به پدر و مادر او جا رسید، جلو او ملک الموت را گرفت، گفت این شخص به پدر و مادرش نیکی کرده، اون نیکی منم. خدا وعده فرموده که کسی که نیکی به پدر و مادر بکند باید او عمر طولانی بکند. شما حق ندارید که او را قبض روح بکنید. و ملک الموت قبض روح نکرد و رفت و امر خداوند متعال، چون این شخص نیکی کرده به پدر و مادرش، لذا عمرش به عمرش اضافه شده و طولانی شده. از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم روایت فرموده که فرمودن رضا الرب فی رضا الوالدین، رضای خداوند متعال در رضای پروردگار، در رضای پدر و مادر، در رضای پدر و رضای مادر. خوشی خدا، رضای خدا، ثواب خدا در چیه؟ این که پدر و مادر از آدم راضی باشد. و سخط الربی فی سخط الوالدین، و غضب پروردگار عالم و عذاب پروردگار عالم در ناراحتی پدر و مادر. پس آدم باید پدر و مادر را بسیار بسیار خدمت کند و راضی بکند. و حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند لن يدخل النار البار بوالديه، فرمودند که هرگز وارد جهنم نمی شود اون کسی که نیکوکار به پدر و مادر باشد. کسی که نیکوکار باشد به پدر و مادر هرگز وارد نار جهنم نمی شود.
و از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم روایت فرموده که فرمودن بروا آباءکم یبرکم ابناؤکم، فرمودن که شما به پدر و مادرتان نیکی بکنید اولاد شما به شما نیکی میکنند. شما که به پدر و مادر نیکی کردید این ضایع نمیشود در همین دنیا. اولاد شما، برادرزاده شما، خواهرزاده شما، ولی بچه های قوم شما به شما نیکی میکنند، او ضایع نمیشود، میاد دوباره برمیگرده به خودت. و عفوا عن نساء غیرکم تعفوا نساؤکم، و فرمودند حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم که شما پاکدامنی را با زنهای بیگانه محفوظ بدارید، پاکدامنی پیشه کنید تا زن خود شما پاکدامن بماند. شما با زنهای بیگانه روابط نامشروع نداشته باشید تا خدای نخواسته زن خود شما یا دختر شما یا عروس شما نستجیر بالله دوچار تو که با زن مردم روابط نامشروع داشته باشی، یک کسی هم با زن تو یا دختر تو، با ناموس تو، با خواهر تو روابط نامشروع خواهد داشت. لذا اگر تو نیتت پاک باشد نسبت به زنهای همسایه، زنهای قوم، زنهای محل، زنهای مردم، زنهای خانواده تو، ناموس تو هم در عفاف خواهند بود. و حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند من اصبح مرضیا لابویه اصبح له بابان مفتوحان الی الجنه و ان کان واحد منهما فباب واحد. فرمودند هر کسی که پدر و مادرش از او راضی باشد برای او دو باب، دو دروازه بهشت بازه که از هر کدامش میخواد وارد بهشت بشود، و هر کسی که یکی از اونها از او راضی است برای او یک دروازه بهشت بازه. حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ان العبد لا يرفع له درجة في الجنة لا يعرفها من اعماله فيقول رب انا لي هذه فيقول باستغفار والديك لك من بعدك. خب عزیزان من، یک کسی وارد بهشت می شود، می بیند در بهشت یک درجاتی خدا به او عطا کرده، خداوند متعال به او یک درجاتی عطا کرده که اصلا اینا نتیجه اعمال خودش نیست، نتیجه اعمال خودش نیست، خودش این اعمال را به جا نیاورده، نمیشناسه اینا را. میگه پس عرض میکند خدای این قصرها، این درجات عظیمه، اینا را که من انجام ندادم، اینا چطور نصیب من شدم؟ میگوید که پدر و مادرت برای دعا کرده، پدر و مادرت برای دعا کرد. این دعای پدر و مادرت، تو پدر و مادر را راضی کردی، اون برای تو. حتی پدر و مادر آدم بعد از مردن از دنیا که رفتن در عالم آخرت اونا میتونن شفاعت بکنن، دعا بکنن. خب بله، در دنیا دعا کرده، بعد از اینکه شما از دنیا رفت، شما اونا از دنیا رفتن، شما در دنیا بودی دعا میکردن، بعدم که تو هم مردی و اونا هم مرده بودن، بازم برای دعا کرده پدر و مادر. یک کسی خدمت حضرت عیسی ابن مریم علیه السلام عرض کرد یا معلم الخیر دلنی علی عمل ادخل به الجنه، ای معلم خیرات، ای راهنمای راههای نیکی، یا عیسی ابن مریم مرا به عمل یاد بده که با اون عمل من وارد بهشت بشوم. حضرت عیسی علیه السلام به آن شخص این چنین فرمودند که با این عمل ما و شما هم میتوانیم داخل بهشت بشویم. اتق الله فی سرک و علانیتک، فرمود که از خدا در همه حال بترس، چه جلوی چشم مردم و چه اون جایی که کسی تو را نمیبیند و فقط خدا میبیند. از خدا در همه جا بترس، از عذابش بترس و خودت را از عذاب الهی محفوظ بدار، چه مردم نگاه کنن چه مردم نگاه نکنن. و بر والدیک، و فرمود که نیکی کن به پدر و مادر، نیکی بکن، در صحبت کردن نیکی، در نگاه کردن نگاه با محبت، صحبت کردن طرز تخاطب با محبت با احترام، هر روز دست بوسی، پا بوسی، درسته؟ و در غذا خوردن نیکی، در مثلا نشست و برخاست نیکی، در هنگام خواب بیا بپرس پدر جان چی میخواید، چیز احتیاج دارین، انشالله حالتان خوبه، انشالله. این چیزها